از کجاش براتون بگم؟ از خون خوردناش، از کثافتکاریاش، از نشه کردناش. ما تو گروه هم یه لیدر داشتیم، رئیس هم بود. گفت خواستیم خودکشی کنی بهتر با خوشگذرونی و با رضایت خودکشی کنی، نه که بعدش پشیمون میشی. افتاده توی سرازیری، میخواد از اجتماع فاصله بگیره، میخواد از بقیه فاصله بگیره، میخواد بره اعلام استقلال بکنه، اعلام موجودیت بکنه، منم بزنه. افتاده توی سرازیری. حاجی واسه ما دیگه جا نماز آب نکش، حاجی ما آخر خطیم کوبت. حاجی واسه ما دیگه جا نماز آب نکش، حاجی ما آخر خطیم کوبت. خود زندگی چیه؟ ناامیدی است. چرا دستتو قایم کردی؟ دسته تنتو نمیگم، دسته روحتو میگم. خونی هم؟ چرا جواب نمیدی؟ دستت پاکه یا خونی هم؟ آغشته خونه. ما در موسیقی های بسیار سنگین، هارد متال یا خیلی این چیزایی که شما در این فضا میبینید چه چیزی تجربه میشه؟ شما میگه بچه وسط این تشکیلات دراگ مصرف کرده، محصولات امفتامین تو خونشه، یه مرتبه زانو میزنه، دستاشو میاره بالا، یه حالت نمادین از یک عبادت رو به پیش میگیره. نشون میده این بچه انگاری مثلا دوست داره یه کار نمادین بکنه، تحت تأثیر تلفیقی دراگ مخدر یا مهیجی که داره مصرف میکنه و اون موسیقی و اون ضرب آهنگ خاص کار خاصی میکنه. میخوای وارد گروه ما بشی، باید غیر طبیعی باشی. یعنی یه جوری باید تو فاز ما بری. فازشون چی بود؟ خیلی فاز مثبتشون دیگه مشروب بود. این شکلی نباش به این دلیل. رودرواسی هم نکنه. جوان جزء جدی جامعه ماست. کسی که فردا جای من میشینه، جای شما میشینه، فردا کشور رو به دست میگیره. رودرواسی نداریم باش که. بعد 2 هفته قرص پیشنهاد دادم. قرص اسمش میدونی چیه؟ اکس. میدونی چجوری فازش هت میزدی؟ نه آهنگشون با بقیه فرق داره. موادی که میکشن، مشروب الکلی که مصرف میکنن. یه بار یا 2 بار میتینگی به وجود میومد توی یه از پارک‌ها، مثلا تو هر پارکی میرفتیم اونجا با هم دیگه صحبت می‌کردیم، یه سری خصوصیات گروه‌ها رو می‌گرفتیم. من به اون یه چیزی میگفتم، از گروه خودم میگفتم، اونم از گروه خودش به من میگفت. اکثریت گروه‌های موجود انحرافی در داخل کشور و در دنیا البته همه اینها یکی از ابزارهاشون یا تابلوشون یا معرفشون یک گروه موسیقیه. وقتی چشاتو وا میکنی میبینی دور و برت یه مشنازن که میزنن توی سرت. پدر و مادرم یه روز دل سرد میشی که داشت اونا میخوام مثل گوسفند باشی، اما من تو رگام خون نسل وحشیه که به اون چیزی که تو داری میگی بی اعتقاده. قصه ای که چیزی به من یاد نداده جز فقر و بدبختی و خیلی ساد. بگم همه چی رو به زوال و فساد، نمونده سلاحی واسمون جز این فریاد. از حرفان ببین حاجی وحشت نکن، ما از 2 تا نسل فرق میدونی که چون زیرا میری و زیر رو همش میکشیم ما نشدش نمیکشیم. پس گوش کن وقتی فراری 14 سال توش میزنی و دم دستی 7 تا زیر خواب داری بده. تو هم که خودت حیرون زیر کمری و میدونی خماری تو این زمینه بده. پس فتفات دیگه چیه که خودت هم اهلشی و مسببی و آلودش شدی. حاجی منو تو فرق میکنی، من تک برم اما تو جوجه کشی داری ساده میکنی. حالا میگن اینطوری. در حقیقت این هویت میتواند دیدگاه‌ها، اهداف، رفتار، اعمال، ابزار، وسایل، تکنیک و حتی مانیفست و بیانیه یک گروه یا یک فرقه رو تعریف بکنه. اون هویت و اون چیزی است که افراد از عضویت در این فرقه میتوانند برای خود بگیرن. الان مد شده
یه دونه برمیدارن یه بیت بندری میذارن به قول خودشون و برمیدارن 4 تا دریوری هم توش میگن و اسمش هم گذاشتن رپ. هدف موسیقی رپ چیه؟ اصلا کارش چیه؟ به کجا نگاه میکنه؟ داره به کجا میره؟ اگه تو ایران بخوای این سوالو کنه، تو ایران یه هدفی وجود نداره. یه عده واسه بازارگرمی، یه عده واسه بیزینس میشه رپ میکنه. آره دوست داشتم مطرح باشه. بیشتر بین دخترها. یک خلاهایی ممکن در وجود این افراد باشه و اون خلا هیچ وقت پر نشده. حالا میتونه کمبود همون الگوها باشه، میتونه فقدان تعلیمات درست باشه برای اون افراد، میتونه فقدان مطرح شدن باشه، میتونه کمبود اعتماد به نفس باشه. اکثر رپرهای ما فقط از رپ تند خوندن و شعر نوشتن و دریوری گفتنش رو یاد گرفتن. بعد من به جرئت میگم بیشتر رپرهایی که از اون گنده‌اش و اون پایینش اطلاعاتی به اون صورت در مورد رپ نداره. آهنگایی هم که ساخته میشه رو احساسات ساخته میشه، از سبکای غربی که گوش میده. من خودم به شخصه من خواننده‌ای که دارن رپو به سمت منفی گرایش میدن، مخالفم، اصلا تایید نمیکنم کار اینا رو و هیچ وقتم باشون همکاری نخواهم کرد. تاییدم نمیکنم که از آهنگاشون رو گوش کنید. شاید گوش نکنین آهنگاشون این بهترین جوری باشه که میشه طردشون کرد. حالا این اتفاق البته افتاده. یکی از دوستان ما یه دختر 8 ساله داره و من می‌دیدم که متأسفانه این دختر 8 ساله داره این حرف و القاب زشت رو به زبون میاره. بعد من بهش گفتم عمو جون این چیه داری میگی؟ حرفای زشت رو از کجا؟ گاره یه گروهی هست به نام فلان، حالا اسم نمیارم، که این حرفای رکیکو یاد گرفتم حفظ کردم. منم با این قضیه موافقم. خودم شاید قبلا یکی از اون کسایی بودم که یکی دو تا کار داشتم که از بچگی حرف رکیک زدم. اولین موضوعی که گروه‌های انحرافی به این معنا دارند و مهمترین چیزی که شاید برای جذب مخاطب، برای یادگیری دارند، نفی قید و بندهای اجتماعی، عرفی، قانونی و اخلاقی این رپ کردن اخلاقی میشه. اینو از رپ کردن فقط زبون بازی و کلمه بازی رو فهمیدم. کلمه بازی تو فوش خیلی راحت. یه چاشنی دیگر مواد مخدره، حالا با نوع خاصش. الان لنگم واسه یه ذره که تو یه من بده نفی درآمد بود، فقط پای دود میره. توی موسیقی رپ من شنیدم که برای ساخت و کامپوز این موسیقی حتما باید اون طرف سازنده، یعنی طرفی که داره موسیقی رپ میسازه، یه سری دراگ مصرف کنه، یه سری مواد مخدری مصرف کنه که به یه حالتی به قول خودشون خلسه‌ای برسه که بتونه این آهنگ رو ارنجمنت کنه، یعنی تنظیم کنه. من می‌خواستم بپرسم از شما در داخل تهران هم گروه‌های رپ هم این کارو انجام میدن؟ یعنی واقعا معتادن؟ به خاطر طرز فکرشونه. اونا میگن اگه من مواد مصرف کنم آهنگ بهتر تو سرم میچرخه. اگه من گرس بزنم راحت‌تر میتونم فکر کنم با فکر واسه. دقیقاً اشتباهه. چون از روی احساسات و عقاید رپ نوشته میشه، از روی حقیقت‌های زندگیش. خیلی آره دیدم که میگه آره دیروز رو گرس بودم یه چیزی نوشتم، وای چه چیزی نوشتم. واسه موزیک بازی و داستانا باید نشه باشه. شعری هم که می‌نویسید اصلا هیچ ربطی به دراگ نداره. اگه حقیقت داشته باشه تو اصلا احتیاجی به دراگ نداری. من تل کشیدم، تریاک آوردم وسط کشیدیم و افتادیم بکشی صدا دورگه میشه و خوراک واسه صدای مثلا اپرا بخون.